امشب در 24 ترامپ میگه توافق با ایران برای پایان جنگ تقریبا نهاییه و آمریکا برای دریافت ذخایر اورانیوم وارد ایران میشه. به گفته رئیس جمهوری آمریکا تهران قبول کرده غنیسازی رو نامحدود کنار بذاره و تاکید کرده برای دستیابی به توافق هیچ پولی به تهران نمیده. انتقاد رسانه‌های نزدیک به سپاه از سکوت مقامات جمهوری اسلامی بعد از اعلام بازگشایی تنگه هرمز توسط عراقچی. فارس و تسلیم خواهان توضیح مقامات ایرانی شدند. Nous saluons bien sûr le cessez-le-feu entre l'Iran et les États-Unis. و نشست پاریس با حضور ده‌ها کشور برای بازگشت امنیت به تنگه هرمز. رئیس جمهوری فرانسه میگه مأموریت پیشنهادی در این آبراه ماهیت دفاعی داره. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرحزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رئیس جمهوری آمریکا گفته جمهوری اسلامی قبول کرده برنامه هسته‌ایش رو به طور نامحدود متوقف کنه. به گفته ترامپ ایالات متحده با جمهوری اسلامی همکاری میکنه تا اورانیوم غنی شده رو جمع‌آوری و به آمریکا منتقل کنه. او میگه تا زمانی که توافق با تهران کاملا نهایی نشه محاصره دریایی ایران حفظ میشه. دونالد ترامپ تاکید کرده که توافق برای پایان دادن به جنگ تقریبا نهایی شده و قرار نیست برای این توافق هیچ تبادل مالی بین دو طرف انجام بشه. پیش از این صحبت‌ها وزیر خارجه ایران گفته بود تنگه هرمز برای عبور همه کشتی‌های تجاری تا پایان آتش‌بس کاملا بازه. همکارم سمیرا قرایی از کاخ سفید در واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، اگر حرفای آقای ترامپ رو معیار قرار بدیم به نظر از منظر او کار تمام شده است. اونطور که در ترو سوشال نوشته، اون سلسله نوشته هایی که منتشر کرده همگی نشون دهنده این است که اتفاقی افتاده برای آقای ترامپ، در جهان آقای ترامپ یک توافقی انجام شده. آقای ترامپ میگه امروز یک روز فوق العاده است برای همه جهان. آقای ترامپ داره از پاکستان، از رئیس جمهوری پاکستان، از فرمانده سادات مشترک نیروهای مسلح و از اینا داره تشکر میکنه. داره از شجاعت امارات و قطر و عربستان سعودی تشکر میکنه، از کمکی که اونها به ایالات متحده کردن و بر اساس همه اون چیزی که از صبح نوشت بعد از توییت آقای عراقچی به نظر میرسه که آقای ترامپ بر این باوره که توافقی انجام شده. هنوز 100% نیست. آقای ترامپ انتظار داره که خیلی سریع بخوان به اون مرحله برسن که 100% بشه. میگه تمامی مفاد اون چیزی که مد نظر دارند به مذاکره گذاشته شده، یعنی میگه که نگوشییت شده، مذاکره کردن. اینکه آیا طرف پذیرفته یا نه رو آقای ترامپ نمیگه، ولی میگه اون مفاد رو ما راجبش صحبت کردیم. بحث تنگه هرمز هست. در آغاز آقای عراقچی آمد یک توییتی رو نوشت، گفت تنگه هرمز به تمامی به روی ترددهای دریایی باز هست و تانکرها و کشتیها، شناورها باید از اون مسیرهایی که جمهوری اسلامی و کشتیرانی جمهوری اسلامی تعیین کرده رد بشند. این دقیقاً همون چیزی بود که ما در زمان بسته بودن تنگه هرمز هم داشتیم. میدونیم اون مسیر معمول رو جمهوری اسلامی با اقداماتی از جمله شاید مینگذاری بست، تانکرها کشتی‌ها رو هدایت می‌کرد از مسیرهای دیگری به کل می‌آورد در آب‌های خودش، در اطراف جزایر خودش، مشخصاً جزیره لارک، از برخی اونجا عوارضی می‌گرفت و اجازه خروج میداد. اون چیزی که آقای عراقچی داره میگه در انتهای توییتش همینه که اون مسیری که جمهوری اسلامی تعیین کرده رو باید برن. اما این نوشته که آمد، آقای ترامپ بلافاصله اون رو برداشت، نوشت که تنگه هرمز به تمامی باز شده. روی قیمت نفت تاثیر گذاشت. 11% بهای نفت خام برنت کاهش داشت در همین ساعتی که گذشت از این اتفاقات. و بعد از اون بود که سلسله توییت‌های دیگری آمد. راجع به مین روبی گفت ما با همکاری جمهوری اسلامی مین روبی رو انجام دادیم یا انجام میدیم. این زمانش باز معلوم نبود. بعدتر آمد در تماس تلفنی با خبرنگاران. الان آقای ترامپ اینجا نیست، در آریزونا به سر میبره. در تماس تلفنی با خبرنگاران گفت که حتی اون اورانیومی که مدفون هست الان و آقای ترامپ بهش میگه گرد و خاک هسته‌ای، به این خاطر که میگه ما رفتیم با بیتوا اینا رو زدیم نابود کردیم، اینا بدل به گرد و خاک شده. میگه ما میریم با کمک جمهوری اسلامی اونها رو با ماشینالات سنگین حفاری میکنیم و اینا رو میاریم بیرون و میاریم به ایالات متحده. میگه که غنیسازی رو ما
به کل جمهوری اسلامی قبول کرده که متوقف بکنه. بازه زمانی هم مطرح نیست. ما پیشتر در گزارش‌ها شنیده بودیم که بحث 20 سال مطرح میشه، خاص ایالات متحده 20 ساله، خاص جمهوری اسلامی یک عدد تک رقمی هست. آقای ترامپ دیروز گفت 20 سال واقعیت نداره و امروز میگه که بدون هیچ گونه محدودیت اینها قبول کردن که غنیسازی رو بگذارن کنار و بابت اون پولی هم که بابت اون اورانیومی که مدفون هست هم گزارش‌های منتشر شده. مشخصا اکسیوس فرداد آمده یک گزارشی داده از یک توافق 3 صفحه‌ای صحبت میکنه و میگه اینها الان راجع به 20 میلیارد دلار دارن صحبت میکنن که ایالات متحده 20 میلیارد دلار از پولهای بلوکه شده ایران رو آزاد بکنه و در ازاش اون اورانیوم رو بخواد دریافت بکنه. این حال و هوایی هست که الان آقای ترامپ داره، کاخ سفید داره، معتقده در چند روز آینده خیلی سریع 2-3 روز آینده توافق به دست خواهد آمد. ممکنه روز یکشنبه دور دوم مذاکرات بخواد در اسلام آباد برگزار بشه و آقای ترامپ به نظر میرسه که به استقبالش داره میره. ممنونم از تو سمیرا قرایی در کاخ سفید از واشنگتن دی سی با ما. فرشته پزشک کارشناس روابط بین الملل هم از پایتخت آمریکا به ما پیوسته. خانم پزشک، اگر فقط پیام ها و حرف های آقای ترامپ بود آدم میتونست بگه که شاید لفاظی است، اما این همزمان هست با توییت عباس عراقچی که گفته آبراهه خلیج فارس، آبراهه تنگه هرمز به روی تمام کشتی های جهان حالا باز هست. به نظر میرسه که داریم واقعا به یک توافق نزدیک میشیم. نه؟ ببینید، فکر میکنم هنوز صدا و تصویر یکم با هم همخونی نداره. یعنی درسته که صداهایی که میاد یک کمی هم نواتره با هم دیگه، ولی فکر میکنم باید دید که آیا جمهوری اسلامی، این کسانی که الان دارن مذاکره میکنن که به نظر میاد آقای قالیباف در رأسش هست، واقعا توان دلیور کردن این خواسته ها رو دارن، به این معنی که اگر این حرفایی که آقای ترامپ میزنه دقیق باشه و صحیح باشه، یعنی اون خواسته های حداکثری آمریکا رو جمهوری اسلامی بهش تن داده. این به معنی که جمهوری اسلامی که پس از این توافق باقی بمونه دیگه جمهوری اسلامی قبلی نیست و این قابل انتظاره که آقای ترامپ هم به دنبال همین بوده. بارها راجع به ونزوئلا حرف زده، میدونیم این اون چیزیه که اون میخواد. ولی آیا در داخل جمهوری اسلامی اون گروه‌های ذی‌نفعی که از وضعیت فعلی، از وضعیت تحریم‌ها، از صنعت هسته‌ای، از صنعت موشکی داشتن سود می‌بردن، اون بخش وفادار ایدئولوژیک حاکمیت، آیا این گروه مذاکره کننده، هر آن کسی که پشت پرده داره همراهی میکنه یا نمیکنه، میتونن بقیه رو کنترل بکنن و اینها رو دلیور بکنن؟ اینها به نظر سوالاتیه که این جزئیات تعیین کننده خواهد بود و سوالاتی که ما جوابش رو واقعا الان نداریم. باید دید که آیا واقعا یه همچین توافقی شکل میگیره، مفاد توافق چیه. ولی حداقل بر اساس اخبار دو طرف به نظر میاد خوشبینن، ولی روی زمین هنوز شما میبینین اعزام تجهیزات ادامه داره. محاصره دریایی رو چند روز شروع کردن، اینطور نیست که محاصره دریایی ظرف چند روز نتیجه بده، فشار اقتصادی زمان بره. بنابراین یک کم هنوز بین صدا و تصویر فاصله هست، ولی من فکر میکنم لااقل در صدا دو طرف لحنشون به هم نزدیکتره. باید دید در داخل ایران شکاف‌ها خیلی عیان روشن شده. خبرگزاری‌های تندتر نزدیک به سپاه پاسداران مثل تسنیم و فارس عملاً دارن علیه توییت عباس عراقچی واکنش نشون میدن. تعدادی از نمایندگان مجلس هم همینطور. اگر واقعا این توافق با این کم و کیفی که داره توصیف میشه بخواد به نتیجه برسه، چقدر تیم قالیباف به نظرتون دشواری خواهد داشت در داخل حکومت؟ این همون چیزی که گفتم، باید ببینیم که اصلا توان دلیور کردن داره یا چه حمایت‌هایی قرار بشه، چطور قرار اینا برن توافق بکنن، برگردن و زنده بمانن پس از این. چون به هر حال یه جنگ قدرتی اون پشت در جریانه و دیگه فصل خطاب به مثابه زمانی که علی خامنه‌ای زنده بودن نیست که بتونن اون چرخش قهرمانانه رو انجام بدن. نمیدونم واقعا در داخل جمهوری اسلامی کسانی که موندن قابل کنترل هستن یا نه، ولی خب یک گزینه دیگه اینه که اگر که توافق به نتیجه برسه و کسانی بخوان سنگ اندازی کنن، اونها هم حذف بشن به مرور زمان. فکر میکنم باید دید که آیا روی زمین کم کم این صداها رو سعی میکنن کنترل کنن یا اینکه اصلا ممکنه ما 3 روز دیگه با یه شرایط دیگه کاملا مواجه بشیم. در دوره‌های قبل مذاکره
بارها این اخبار متناقض بیرون میومد که به توافق نزدیکن، به یه نتایجی رسیدن، چون هنوز اخبار واقعا متناقضه. یعنی در مورد بندای توافق اون چیزی که طرف ایرانی میگه با اون چیزی که طرف آمریکایی میگه تفاوت داره از اخباری که به نقل از منابع آگاه میاد. بنابراین فکر می‌کنم باید دید که اون کسی که باقی مونده چقدر در قدمش راسخ و ثابته که کار بکنه با آمریکا، چون این یعنی رسیدن به یک توافق جامع میشه. انتظار داشت شبیه طرح صلح غزه، چون کشورهای دیگه منطقه درگیرن دیگه، همه بعداً قرار باشه برن با هم عکس بگیرن و به توافقی برسن، فقط مسئله آمریکا نیست. و اگه همچین اتفاقی بیفته آیا کشورهای دیگه یا گروه‌های دیگه به هر دلیلی میتونن مخالفان رو حذف بکنن، مخالفان سیاسی توافق رو، یا نه اینها هم قربانی میشن و میریم به یک درگیری بیشتر یا ادامه محاصره اقتصادی؟ هنوز میگم انقدر مشوش و مبهم اوضاع که با قاطعیت واقعا نمیشه صحبت کرد، ولی گروه‌هایی که مخالف توافقاً صداشون الان بلنده و میتونه نشانه این باشه که نگرانن که دارن قدرت رو از دست میدن. ممنونم از شما. فرشته پزشک، کارشناس روابط بین‌الملل از واشنگتن. در مورد بازگشایی تنگه هرمز توسط جمهوری اسلامی، سخنگوی وزارت خارجه ایران گفته تهران توافق جدیدی با آمریکا نداشته و باز شدن موقت و مشروط تنگه هرمز بر مبنای تفاهم آتشبس 19 فروردین بوده. به گفته اسماعیل بقایی اگر محاصره دریایی ادامه پیدا کنه، جمهوری اسلامی متقابلا اقدامات لازم را انجام میده. توضیح سخنگوی وزارت خارجه ایران در حالیه که در ساعت گذشته همونطور که اشاره شد رسانه‌های نزدیک به سپاه از جمله فارس و تسنیم از سکوت مقامات جمهوری اسلامی درباره توافق با آمریکا انتقاد کرده بودند. این رسانه‌ها توضیح ندادند مسئولان جمهوری اسلامی درباره روند مذاکرات با آمریکا رو مبهم و مایه نگرانی میدونن. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو به ما پیوسته. آقای برزگر، اگر واقعا اینطوری که بوش میاد توافقی صورت بگیره در چند روز آینده، آیا این رو میشه به کودتای قالیباف در داخل حاکمیت ترجمه کرد؟ با سلام به شما. ببینید اتفاقا یک کانال مرتبط با سعید جلیلی که از چهره‌های تندرو در جمهوری اسلامی محسوب میشه و دست قضا رقیب انتخاباتی سرسخت قالیباف بود در همون به اصطلاح انتخابات ریاست جمهوری گذشته، توییتی رو منتشر کرد که در نوع خودش جالب بود. در اون توییت نوشته بود که رهبری یعنی مجتبی خامنه‌ای باید حداقل یک گفته او وایس، صدا یا ویدئویی منتشر بکنه، دستوری صادر بکنه در مورد این توافق که در اون صورت همه از اون اطاعت خواهند کرد. در غیر این صورت آنچه که اتفاق افتاده به نوشته این حساب کاربری در توییتر فتنه مسئولان هست و در واقع توطئه به گفته او شخص کودتاگر. اسمی برده نشده. البته این توییت حذف شد، منتها به جز سعید جلیلی کسان دیگری از جمله مثلا عزت الله زرقامی از فرماندهان سابق سپاه و رئیس سابق صدا و سیما و کسان دیگری مثلا رائفی پور که طیفی از گروه‌های تندرو در جمهوری اسلامی رو نمایندگی می‌کنند به شدت انتقاد کردند. حتی رسانه‌های وابسته به سپاه پاسداران همونطور که شما اشاره کردید، مثلا خبرگزاری فارس یا خبرگزاری تسنیم، از توییت عباس عراقچی به شدت انتقاد کردند. یکی از نمایندگان مجلس در همین مورد گفته بود که اگر مسئله جنگ نبود ما عراقچی رو استیضاح می‌کردیم، برای اینکه این بار چندم هست که در سر بزنگاه و در یک شرایط کاملا حساس او صحبت‌هایی میکنه یا توییت‌هایی منتشر میکنه که آرامش رو به بازار نفت و انرژی برمیگردونه. کما اینکه با توییتی که عراقچی در مورد بازگشایی کامل تنگه هرمز منتشر کرد و بعد هم این از طرف ترامپ تایید شد، بلافاصله بازار نفت شاهد یک کاهش شدید قیمت نفت بود. 11% همونطور که سمیرا گفت کاهش پیدا کرد. قیمت نفت برنت به بشکه $88 رسید که این پایین ترین قیمت نفت در 5 هفته گذشته است و این خب خیلی به بازار انرژی و نفت آرامش میبخشه.
و این چیزی نیست که دست کم طیفی از نیروها در جمهوری اسلامی بخوان. منتها مسئله اساسی این هستش که ما با یک خلایی مواجه هستیم، با یک تصویر مبهمی مواجه هستیم. کلیاتی که ما میدونیم این هست که فرماندهان سپاه عملاً زمام امور رو در دست گرفتن. از مجتبی خامنه‌ای خبری در دست نیست و این تا اونجا پیش رفته که کسی مثل سعید جلیلی هم خواستار انتشار حداقل صدا یا ویدیو او شده، هرچند این توییت رو بعداً حذف کردن. یعنی این ابهام برای بسیاری از نیروها وجود داره. اعتراضاتی در روزهای گذشته و امروز مطرح شده از همون گروه‌های در واقع آتش به اختیار. منتها فکر می‌کنم اینها خب در مقابل سپاه پاسداران که کنترل عمومی داره برای این نیروها نقش و حرف چندانی برای گفتن نخواهند داشت. تصویر عمومی که فعلا داره دیده میشه این هستش که دو طرف به سمت توافقی میرن که لااقل بر اساس صحبت‌های ترامپ کفی اون به سود آمریکاست. یعنی آنچه که ترامپ داره میگه، البته با کنار گذاشتن دو بحث عمده در اینجا که الان در حال حاضر امروز دیدیم که آقای ترامپ هم در موردش صحبت نکرد، یکی بحث توان موشکی و برنامه‌های موشکی بالستیکی جمهوری اسلامی است و یکی بحث نیروهای نیابتی، اون رو مسکوت گذاشتن. اما ترامپ داره میگه که ما غنیسازی اورانیوم به شکل نامحدود در ایران متوقف خواهد شد. اورانیوم غنی شده با همکاری آمریکا از خاک ایران بازیابی خواهد شد و به آمریکا منتقل خواهد شد. در مقابل هیچ پولی جابجا نخواهد شد، برخلاف گزارشی که آکسیوس داده بود که دست کم 20 میلیارد دلار از دارایی‌های بلوکه شده ایران آزاد خواهد شد و در اختیار جمهوری اسلامی قرار خواهد گرفت. و یکی هم مسئله عبور و تردد از تنگه هرمز بود که عملاً به نظر میرسه که باز شده و الان گزارش‌های از حرکت کشتی‌ها و نفتکش‌های غربی برای عبور از تنگه هرمز منتشر شده. بنابراین در این حال که یک اختلافی هست در داخل جمهوری اسلامی، اما اگر مقایسه بکنیم این اختلافات رو با گذشته، به مراتب کمرنگتر هست با توجه به نوع امتیازات و میزان امتیازاتی که داده میشه. درسته که انتقادهایی هست ولی این انتقادها در حال حاضر بیشتر شبیه نوعی قرقر و نق زدن هست. به نظر میرسه که تیم مذاکره کننده و در رأس اونها سپاه پاسداران دست کم فعلا زمام امور رو در اختیار داره. اینکه در آینده آیا موفق خواهد شد این رو پیش ببره یا نه جای سوال وجود داره. نکته مهم دیگری که هست اینه که جمهوری اسلامی سعی کرده در واقع اعتبار آتش بس در لبنان رو به خودش اختصاص بده و این رو در واقع مرتبط کرده با تهدیدی که ظاهراً جمهوری اسلامی گفته بوده که قرار بوده ساعت 8 شب گذشته به اسرائیل حمله موشکی بکنه اگر در واقع این آتش بس برقرار نشه. و حالا که برقرار شده جمهوری اسلامی به یک موفقیت بزرگ در این زمینه دست پیدا کرده. البته ترامپ این موضوع رو رد کرده، گفته بین توافق با جمهوری اسلامی و صلح لبنان هیچ ارتباطی وجود نداره. به هر حال ابهامات زیاده ولی به نظر میرسه دو طرف به سمت یک توافق دارن حرکت میکنن. ممنونم از شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو. ساعتی پیش همزمان با اعلام تهران برای بازگشایی تنگه هرمز، نشستی در پاریس با حضور ده‌ها کشور به میزبانی رئیس جمهوری فرانسه و نخست وزیر بریتانیا درباره امنیت کشتیرانی در خلیج فارس برگزار شد. رئیس جمهوری فرانسه با استقبال از باز شدن تنگه هرمز گفت مأموریت پیشنهادی پاریس برای تامین امنیت کشتیرانی کاملا دفاعی و به کشورهای غیر درگیر محدود میشه. به گفته امانوئل مکرون اجرای گسترده این طرح به بهبود شرایط امنیتی منطقه بستگی داره. ما کار میکنیم از نزدیک با مالکان کشتی ها، شرکت های بیمه و بقیه نهادها برای اینکه شرایط شفافی را ایجاد بکنیم که هرچه سریعتر ترافیک برقرار بشه و حمایت میکنیم از آنچه که سازمان دریانوردی بین‌المللی ارائه کرده برای اینکه این اهداف انجام بشه و همینطور برنامه‌ای که ما شروع کردیم رو تشدید و تسریع بکنیم در هماهنگی با بریتانیا برای اینکه یک مأموریت و یک شرایط ایجاد بشه که اونها بی‌طرف باشن و حمایت بکنن و ایمنی عبور کشتی‌ها در خلیج فارس رو تأمین بکنه. و جلسه برنامه‌ریزی در لندن صورت گرفته و این ادامه پیدا خواهد کرد از طریق اقدامات دیپلماتیک
و هماهنگی نزدیک صورت خواهد گرفت با آمریکایی‌ها و اسرائیلی‌ها. ما تا اونجایی که به فرانسه مربوط میشه اقداماتی رو در منطقه انجام دادیم که از اتباع خودمون و منافع خودمون حفاظت بکنیم. همکارم لیلی نیکفر از بروکسل به من پیوسته. لیلی، برای من مبهم هستش که دقیقاً اروپایی‌ها چه کردن یا چه قراره بکنن، چون به نظر نمیرسه که در این شرایط بغرنج منطقه خیلی نقش عملیاتی داشتن تا این لحظه. مدام سعی کردن فرداد که بگن که ما نمیخوایم در این عملیات نظامی حضور داشته باشیم و از یک مأموریتی دارن صحبت میکنن که تاکید دارن میکنن مدام یک مأموریت دفاعی است، صرفاً اسکورت کشتی ها یا مثلا مینزدایی یا تأمین داده های اطلاعاتی یا ماهواره‌ای برای کشتی ها، اما هنوز نه فرماندهی مشخصی داره نه چارچوب منظمی داره و مدام داشتن اعلام میکردن که این صرفاً برای بعد از بازگشایی، این صرفاً برای بعد از تنش زدایی یا کاهش تنش هاست و همون موقع که اینا تو جلسه بودن اعلام شد که تنگه هرمز از طرف جمهوری اسلامی و با تایید ایالات متحده بازگشایی شده. بلافاصله اومدن از جلسه بیرون و صحبت کردن که خب ما باید تسریع بکنیم، به لحاظ نظامی بتونیم عملیاتی بکنیم. برای همین هفته آینده هم یک دور دیگه از همین نشست رو میخوان در لندن برگزار کنن. اما کلا اگه به این نشست و شرکت کنندگان رو ترکیبش بخوایم اشاره کنیم، از نیوزیلند گرفته تا کانادا، هند، کره جنوبی و کشورهای حوزه خلیج فارس در این نشست حضور داشتن. اما کیر استارمر میگه فقط 12 تا کشور تا الان اعلام آمادگی کردن که در مأموریت آینده‌ای که اگر باشه بخوان شرکت کنن. سوال برای رسانه‌ها و کارشناسان امنیتی این هست که بدون حضور ایالات متحده اصلا اروپایی ها چقدر میتونن چنین عملیاتی رو پیش ببرن، چنین مأموریتی رو ایجاد بکنن و موفق باشه؟ اینها سوال هایی است که مطرح است. خود آقای فردریش مرز امروز در پایان این نشست که در نشست مطبوعاتی بود در واقع به این اشاره کرد که برای اینکه کشورش بتونه در این مأموریت شرکت کنه مستلزم این هست که پارلمان و دولت آلمان در سطح فدرال این رو تصویب بکنه و اضافه کرد که اگر ایالات متحده شرکت میکرد در این مأموریت برای دولت او، برای کشور او مطلوب بود. یعنی این احتمال وجود داره که به دلیل عدم حضور آمریکا اصلا پارلمان آلمان اجازه حضور کشور رو نده. اینها سوال‌هایی است که مطرحه. در کنار این که حالا مثلا اتحادیه اروپا هم میگه که اگر بتونه مأموریت کشتیرانی داره اتحادیه اروپا به نام آسپیدس برای حفظ امنیت کشتیرانی، اون رو در تنگه هرمز هم بخواد تمدید بکنه یا تعیین بکنه که در همین ماه گذشته اتحادیه اروپا موفق نبود تمام آرای کشور 27 کشور رو جلب کنه برای چنین مأموریتی. ممنونم از تو لیلی نیکفر از بروکسل با ما. بعد از توقف حملات 40 روزه آمریکا و اسرائیل به مواضع جمهوری اسلامی، ارزیابی‌ها نشون میده خسارات مستقیم ناشی از قطع گسترده اینترنت روزانه بین 37 تا 42 میلیون دلار که در مجموعه بیش از 5 هفته به حدود 1.5 تا 2.5 میلیارد دلار رسیده. در همین حال سخنگوی دولت ایران میگه خسارات جنگ به اقتصاد کشور به حدود 270 میلیارد دلار رسیده. نیویورک تایمز اما میگه طبق برآوردهای اولیه این خسارت حدود 300 میلیارد دلار یا حتی بیشتره، چرا که تمام پیامدهای غیر مستقیم جنگ هنوز محاسبه نشده. پیامدهایی که شامل اثرات بلند مدت مثل کاهش سرمایه‌گذاری، افت ارزش پول و فرار سرمایه هم میشه. بنابر گزارش‌ها خسارات سرانه حدود 1600 تا 3250 دلار بر هر نفر برآورد شده. یعنی اگر کل خسارت بین جمعیت تقسیم بشه، سهم تقریبی هر ایرانی در این محدوده قرار میگیره. با توجه به اینکه درآمد ماهانه متوسط بین 150 تا 200 دلاره، این رقم برای بسیاری از مردم از کل درآمد یک سال هم بیشتره. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از استودیو دیگر ما در واشنگتن به ما پیوسته. خانم بازوبندی، هنوز این شعله‌های جنگ کاملا خاموش نشده، برآوردهای اولیه هست. چقدر فکر می‌کنید حتی در صورت حصول یک توافق زمان بسیار زیادی نیاز خواهد بود برای بازسازی همه آن چیزی که از دست رفته و به خصوص بازگشت درآمدهای اقتصادی بسیاری از کسانی که بخش بزرگی از کسب و کارشون به اینترنت وابسته بود؟ ببینین
به اذعان خود مقامات حکومتی جمهوری اسلامی مثلا مثل آقای پزشکیان گفتن 10-12 سال حداقل طول میکشه تا کشور به اون جایی که 40 روز قبل بود برسه. تمام آمارها الان این هفته در واشنگتن هفته جلسات بانک جهانی و صندوق بین‌المللی پول هست و تمام گزارش هایی که این دوتا نهاد برای این دوره سال مالی جاری منتشر کردن داره پیش بینی میکنه که ایران نه تنها رشد اقتصادی منفی که بود البته قبل از جنگ منفی تر خواهد شد، بلکه به دلیل تورم شدید دچار کند شدن انقباضی یا تورم انقباضی خواهد بود اقتصاد کشور. حالا این اعداد و ارقامی که شما بهشون اشاره کردین به هر حال پیش بینی های متعددی هستن توسط نهادهای متعدد با از راه دور با حدس و گمان، ولی به نظر من اون چیزی که واقعیت هست روی زمین خیلی بغرنج‌تر از این هست، به دلیل اینکه بسیاری از بنگاه‌های اقتصادی رسمی کشور مثلا صندوق‌های بازنشستگی، بانک‌ها دچار بحران‌های خیلی شدید و جدی قبل از جنگ بودن. حتی حالا الان که دیگه در این وضعیت به مراتب شرایطشون بدتر هم خواهد بود. بانک جهانی اعلام کرده که خط فقر در دنیا حدود 8.3 دلار درآمد روزانه هست و طبق اون پیش بینی که تقریبا اگه مثلا با دلار 150,000 تومان حساب کنیم شاید بشه چیزی هول و هوش 40 میلیون در ماه. یعنی هر کسی در ایران زیر 40 میلیون در ماه درآمد داره زیر خط فقر بانک جهانی داره زندگی میکنه. طبق اون چیزی که بانک جهانی اعلام میکنه میگه بیشتر از 33 میلیون ایرانی الان زیر خط فقر. من معتقدم حتی از این هم بیشتر خواهد بود. حالا شما فکر کنید در یک وضعیت اقتصادی که رشد اقتصادی منفی هست، تورم به شدت بالاست، حداقل 1/3 جمعیت کشور زیر خط فقر دارن زندگی میکنن، این فشارهای فعلی قطعی اینترنت که باعث شده بخش عمده از فعالیت‌های اقتصادی غیر رسمی به اینترنت وصل بودن، همین فعالیت‌های اقتصادی خانگی، بنگاه‌های اقتصادی کوچک که از طریق شبکه‌های اجتماعی یا از طریق پست مثلا خدماتشون رو ارائه میکنن، همه اینها الان بیشتر از 40 روزه که یک قیران هم درآمد نداشتن. حالا در این شرایط شما فکر کنین که وضعیت برای مردم چگونه خواهد بود؟ طبیعتاً زیرساخت‌های کشور دچار آسیب شدیدی شدن. بخش تولید فولاد کشور حدود 70-80% کلا از بین رفته. پتروشیمی کشور 70-80% از بین رفته. پالایشگاه‌ها به شدت آسیب دیدن. حمل و نقل، سیستم حمل و نقل هوایی به شدت آسیب دیدن. یعنی حمل و نقل هوایی که زیر فشار تحریم‌ها با اون ناوگان بسیار قدیمی و ناقصی که به اصطلاح داشت، همون سیستم هم به طور کلی الان زمینگیر شده. اوج فعالیت اینها در تعطیلات نوروز بود. تعطیلات نوروز کلاً هیچ پروازی اتفاق نیفتاد. تمام خطوط هوایی داخلی کلاً از کار افتادن. تعداد زیادی از هواپیماها حتی آسیب دیدن در حمله به فرودگاه‌های مختلف، فرودگاه‌های غیر نظامی آسیب دیدن. تمام اینها رو که کنار هم دیگه بگذاریم به نظر من نشون میده که راه بسیار طولانی و بسیار سختی برای بازسازی کشور وجود داره، حتی اگر که این آتش بس فعلی ادامه پیدا کنه. خانم بازوبندی، فرصت کمی داریم. ابهامات زیادی هم در مورد افق بعد از توافق احتمالی وجود داره. آیا اونطوری که جدی ونس معاون آقای ترامپ گفته احتمال داره ایران وصل بشه به اقتصاد جهانی، خصومتش رو با جهان کم بکنه، بهره ببره از سرمایه‌گذاری خارجی، یا فکر میکنید بعد از توافق هم شاهد موج دیگری از مهاجرت خواهیم بود، چه مهاجرت انسانی چه مهاجرت سرمایه؟ فکر میکنم این واقعا جواب اصلیش دست آقایان مذاکره کننده جمهوری اسلامیه، ولی خب به هر حال اگر که به کارنامه تا اینجای عملکرد جمهوری اسلامی نگاه بکنیم می‌بینیم که تقریبا همیشه این مذاکرات این شکلی به نوعی از این ستون به اون ستون فرج است بوده برای جمهوری اسلامی. حالا یه مقداری از دارایی‌های منجمد شده در خارج از کشور رو برگردونن، یه مقدار خودشون رو و اون مثلا زیرساخت‌های نظامی و امنیتی و سایبری خودشون رو بازسازی کنن. برای مردم هم حالا خیلی اهمیتی و اولویت قائل نخواهند بود در این برنامه‌ریزی، و مگر اینکه میگم یک تغییر ساختار اساسی در سیاست داخلی و خارجی کشور ایجاد بشه. من متاسفانه در ناصیه جمهوری اسلامی نمیبینم چنین تغییراتی، ولی امیدوارم که من اشتباه میکنم و این اتفاق بیفته.
ممنونم از شما. سارا بازوبندی، کارشناس اقتصادی از استودیوی ما در واشنگتن. دیروز وزارت امنیت داخلی آمریکا به ایران اینترنشنال گفت دلیل بازداشت یوسف عزیزی از کارشناسان حامی جمهوری اسلامی در رسانه‌ها ارائه اطلاعات خلاف واقع برای درخواست ویزای آمریکا و انکار عضویتش در سازمان بسیج بوده. وزارت امنیت داخلی آمریکا در بیانیه‌اش تاکید کرده در ایالات متحده جایی برای هواداران تروریسم وجود نداره. در همین حال در هفته‌های گذشته شمار دیگری از فرزندان و نزدیکان مسئولان جمهوری اسلامی از جمله عیسی هاشمی، فرزند معصومه ابتکار، 2 نفر از بستگان قاسم سلیمانی و دختر علی لاریجانی در آمریکا بازداشت شدند. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن با ماست. آقای آرامش، ممنونم که دعوت ما رو قبول کردید. میدونم که باعث خرسندی بسیاری از مخالفان جمهوری اسلامی است اخراج و محدودیت‌های اینچنینی برای وابستگان مقامات جمهوری اسلامی یا حامیان جمهوری اسلامی، اما آیا از منظر حقوقی مبنایی داره دولت آمریکا برای اخراج‌های اینچنینی؟ ما 3 کاتگوری مختلف داریم. اونایی که سیتیزن هستن، یعنی شهروند ایالات متحده است، به مراتب از همه سخت‌تره. یعنی باید ببرید دادگاه، شهروندی رو اینجوری نمیشه فله‌ای لغو کرد. گروه دوم کسانی که گرین کارت دارن یا اصلا داریم نمونه که شهروندیشو گرفته باشن در تاریخ معاصر. در تاریخ معاصر دارم فکر میکنم نه، چند تایی بوده توی چند دهه اخیر که شهروندی رو برده بودن دادگاه و به خاطر کمک به دشمن، ولی در تاریخ معاصر دارم فکر میکنم نه. حالا میدونستم نگاهی کردم به این سوال، ولی کلا سخت به شهروندی رو گرفتن. چه اینجا به دنیا آمده باشید، چه کسی باشید که شهروند نچرالایز شده باشه، اینجا به دنیا نیامدید ولی سوگند خوردید و شهروند شدید، اون گرفتنش خیلی سخته. و این حرفا هم که میزنن فلانی رو شهروند دیپورت کنید، طرف شهروند مملکته. اگر شما در زیر سایه این پرچم ایالات متحده زندگی میکنید و از همین آزادی‌ها لذت میبرید، استفاده میکنید، یکیش اینه که این شهروندی شما که متمم 14 قانون اساسی تمامی حقوق شهروندی رو به شما گارانتی میکنه، ضمانت میده، این باید محفوظ باشه. حالا 2 گروه دیگه داریم. پس یکی شهروندی، این سخته. گروه دوم اونایی که گرین کارت دارن. گرین کارت داشتن حق نیست، دیگه یک پریویلیج و امتیاز حساب میشه، ولی باز هم که بخواید گرین کارت کسی رو لغو کنید، اینم برای وکیل مهاجرت نیستم ولی دارم از دید قوانین اساسی و قانون اساسی ایالات متحده بهتون توضیح میدم. این هستش که چند تا ارزم به حضور شما پایه داره که بر اساس اون میتونید یکی رو بیاد گرین کارتش رو لغو کنید. یکیش انجام خلاف، مرتکب شدن خلاف‌های خاصی است، مثلا طرف خلاف بسیار عظیم و وحشیانه و بزرگی میکنه. یکی دیگه‌اش immigration fraud، تقلب در پروسه مهاجرتی است. یکی دیگه‌اش ارزم به حضور شما این هستش که خطر امنیت ملی داشته باشه، national security threat. ولی همه اینها هم نیازمند اینه که اول طرف دستگیر کنن ولی بعد جلوی قاضی مهاجرت بره. یعنی جلوی بهش میگن، ما یک مقوله‌ای داریم در قانون ایالات متحده به اسم due process. due process یعنی شما نه فقط قانون عادلانه باشه بلکه قانون نحوه اجراش هم عادلانه باشه. شما نمیتونید یکی رو بگیرید وسط خیابون بلندش کنید بعد با به قول معروف اردنگی مثلا مملکت بندازینش بیرون. دو پروسس یعنی حتی اون کسی که شما فکر می‌کنید مجرمه، حتی مجرم پلیدی هست، ولی بالاخره کجا میدونه قانون باید این رو بهش این حق رو بده که جلوی قاضی بره. پس چه شد کسی هم که گرین کارت داره اگر بگه دولت بر اساس این خطر منفعت امنیت ملی هست یا تقلبی دروغی گفته در پرونده مهاجرتیش، بالاخره باید بره جلوی قاضی. ولی اکثر این پرونده رو دولت میبره. این که میگن این آقای عزیزی آمده و در اپلیکیشن یا اون اقدامنامه مهاجرتیش ننوشته که عضو بسیج بوده، خب همین کافیه. بالاخره بسیج مجموعه سپاه هم یک سازمان تروریستی است. ولی اینکه صرف و گروه سوم هم که می‌خواستم عرض کنم که ویزا دارن. ویزا حالا از هر نوعی، دانشجویی، سیاحتی، زیارتی، توریستی، اون کاملا قابل لغوه. یعنی همون به قول معروف اندل مطالبه وزارت خارجه میتونه لغو کنه. پس ویزا، گرین کارت و سیتیزنشیپ، نحوه لغو اینها به مراتب سخت‌تر میشه، این پلان میرید بالاتر. حالا بیاد بگید فلانی فلان عقیده رو داره یا فلانی فلان حرف رو زده، بر اساس اون میخوان گرین کارتش رو لغو کنن. نه، در ایالات متحده شما حق این رو دارید حتی طرفدار علنی و عملی، یعنی بیاد بگید آقا من طرفدار میرم پرچم القاعده، اینم پرچم داعش، بچرخونید تو خیابون، مشکلی نداره.
ولی اگر بیاید بر اساس اون دست عملی بزنید، پس من مثلا میخوام عملی منظورم اینه که شما پرچم دستتون بگیرید کار نمادین بکنید، تو سمبولیک بود طرفدار حزب نازی، طرفدار حزب کمونیستی، طرفدار القاعده، طرفدار سپاه تروریستی اسلامی هستی، سپاه پاسداران، طرفدار جمهوری اسلامی، طرفدار هر کی، نه این خلاف قانون حساب نمیشه. اما کسی بیاد شروع کنه برای القاعده عضوگیری کردن یا بخواد خدا نکرده بمبگذاری جای بکنه، اون بحثش جداست. پس نیومدن بگن گرین کارت فلان رو دارن لغو میکنن چون صرف اینکه فلان حرفو زده، ولی هیچ بعید نیست که منسوب بودن کسی به کسی باعث نگاه کردن مجدد آنها به پرونده مهاجرتی شده و دیدن بله شما چجور پناهنده هستی موقع که خواهرزاده یک ضحاک رژیم، بزرگترین سردسته تروریستا در منطقه مثل قاسم سلیمانی بودی، شما چجور اینجا نوشتی در ارزم به حضور شما اپلیکیشن مهاجرتی که عضو بسیج نیستی؟ حالا بگذاریم از بحث‌های دیگه، بالاخره حالا خانواده‌اش عضو نظامن، پدرش توی نمیدونم چیز هست، برادر این آقا همین چند وقت پیش تو دوره زن زندگی آزادی به اسم ارزم به حضور شما توحید عزیزی 2-3 بار اکانت توییترش رو لغو کرده بودن به خاطر اینکه آمده بود علنا و مستقیما حمایت کرده بود از کشتار و نابینا کردن مردم. فکر کنم سیتیزن هم هست ایشون، نفره که در ایران هم زندگی میکنه. آدم بسیار پلید و کریهیه، ولی حق اینو داره این اگه در خاک آمریکا باشه این حرفا رو بزنه، ولی میگم کارش رو درست نمیکنه. این آقا ولی سیتیزن نبوده. این نکته که میگی در مورد شهروندان و کسانی که کارت سبز دارن، ببخشید حرفتون رو قطع میکنم آقا آرمش، به نظر 2 تا کاتگوری کاملا متفاوت وجود داره دیگه. شهروندان که شهروند قانونی آمریکا هستن به نظر نمیسه دولت کار چندانی بتونه باشون بکنه، اما کسانی که گرین کارت دارن یا روادید دارن برای حضور در آمریکا، به نظر میرسه که دولت حداقل آقای ترامپ برآوردش این هستش که آره آزادی بیان دارید، متمم اول هست، میتونید حرفی بزنید، ولی حضورتون در آمریکا یک حق نیست، یک امتیازی است که دولت ما داده و به هر دلیلی ما میتونیم اون امتیاز رو لغو بکنیم. چقدر این با روح قانون اساسی آمریکا هماهنگه؟ خب سر گرین کارت نمیتونه بگه هر دلیلی میخوام لغو بکنه. برای گرین کارت بازم عرض میکنم یک سری مراحل دو پروسس یا رویه قانونی میخواد، رویه قضایی میخواد. گرین کارت رو یک شب حالا مثلا پسر معصومه افتکار رو آقای روبیو لغو کرده، یه توییت مفصلی هم زده که سال 2014 دولت اوباما بر اساس قانون مهاجرتی متکثر به او اجازه اقامت داده و حالا اجازه اقامت او رو لغو کردن. خیلی دلیل موجهی به نظر نمیرسه که در توییتش آمده باشه که چرا دارن اجازه اقامت او رو لغو میکنن. آیا فقط به خاطر اینکه فرزند یکی از مقامات جمهوری اسلامی بوده؟ ببینید این خودش به نوع این گرین کارت هم ربط داره دیگه. این که میگن تنوعی منظور همون لاتاریه دیگه، لاتاری برده بوده. میگفتش که توی لاتاری بردم و آمده اینجا، ولی وزیر خارجه و خیلی موقع هم اتفاقا دادگاه به نظر چه میگه یک مسئله سیاست خارجی است و مسئله ویزا است، خیلی موقع دادگاه نظر قوه مجری قبول میکنن. ببینید اون چیزی که با روح قانون هست و اون چیزی که عملاً انجام میشه، بنده شدیداً مخالف مهاجرت غیرقانونی خودم هستم. به نظر من آقای بایدن خیلی موقع قبل بعد این بوردر مرز جنوبی بی سر ته رو میبست، جلوی آمدن هزاران نفر نکرد، اما از اون طرف هم ریختن تو خیابون و با ماسک و این کار عجیب و غریب کردن. یک روزی قانون اساسی و یک روزی دادگاه‌های مملکت و یک روزی تاریخ این رو به خوبی نگاه نخواهند کرد که در ایالات متحده آدم‌ها رو بدون حکم جلب گرفتن و اینطوری بردن. بله، 2 تا کار خلاف یک کار درست ایجاد نمی‌کنه. اگر شما امروز فکر کنید که این کارا خوبه چون میریزن مثلا یک کسی رو که السالوادوریه یا مال پروه یا مال مکزیکه و یا مال هر جایی هست، او رو با ماسک و بدون هیچ چیزی با خشونت میگیرن، بدون داشتن حکم جلب وارد خونش میشن. ببینید قانون اساسی، اونایی که نخوندن دارن بخونن. قانون اساسی ننوشته شهروند آمریکا، ننوشته گرین کارت آمریکا، میگه all persons، تمام کسانی، تمام افرادی که زیر این پرچم در این خاک حضور دارن، حتی اونایی که غیر قانونی هستن. به خاطر همین پلیس نمیتونه اعمال خشونت بکنه علیه مهاجر غیر قانونی. به خاطر همینه که اجازه نمیدن حتی پلیس محلی که اتفاقا آموزش دیده است توی این مسائل، ولی این مأمورهای آیس رو ازش استفاده میکنن. صرف این که کار اشتباه، کار بسیار بدی رو دموکرات‌ها کردن، مرزهای باز به هم ریخته. خب ببندید مرز آقا، ولی از اون طرف این کاری که ایشون داره میکنه درست نیست. برگردیم سر قضیه افرادی که به طرفداری از جمهوری اسلامی یا حماس، یا اگر فقط دولت بیاد بگه که این حرف زدی به خاطر این حرفت
من میخوام تو رو اخراج کنم، این نقض قانون اساسی است. خب چنین چیزی نمیگه، میاد میگه اوکی طرفداری از حماس میکنی فاین، ولی دیدم توی پرونده مهاجرتم دروغ گفتی، خدا حافظ شما. امثال آقای عزیزی اینها که عضو بسیج بودن، خب بالاخره دروغی هم گفتن، این کذبشون الان رو شده. ممنونم از شما. آرش آرامش، حقوقدان و کارشناس امنیت ملی از واشنگتن. به تازگی انتشارات پنگوئن مجموعه‌ای از داستان‌های کوتاه از 34 نویسنده سرشناس جهان از جمله سلمان رشدی و هاروکی موراکامی چاپ کرده. در این مجموعه اثری به اسم 48 پله نوشته پاکسیما مجوزی، نویسنده، روزنامه‌نگار و عضو تحریریه ایران اینترنشنال هم هست. گزارشی ببینیم از اردوان روزبه از مراسم رونمایی این کتاب. پالیتیکس اند پوست، کتابفروشی مشهور اینجا در واشنگتن دی سی، امروز پنجشنبه رونمایی کتابی تحت عنوان قصه های کوتاه بین‌المللی به همت انتشارات مشهور پنگوئن داره برگزار میشه. این تور کتاب انتشاراتی پنگوئن در شهرهای مختلف در ایالات متحده آمریکا برگزار میشه و امروز در اینجاست. اما 34 اثر انتخاب‌هایی هستش که در این کتاب آورده شده. یک نام ایرانی هم در اونها هست. پاکسیما مجوزی، روزنامه‌نگار ایرانی دارای دکترا در حوزه ادبیات و همچنین نویسنده این قصه که در کنار دیگر نویسندگان اثرش منتشر شده. نام‌های آشنایی نظیر سلمان رشدی و موراکامی کسانی هستند که در این مجموعه داستان دارند. چه صدای غریبی یا شاید چه صدای آشنایی. از 48 پله بالا می رویم. دری رنگ و رو رفته که روزی آبی بوده روبرویم است و حالا در را باز می کنند. شعله های آبی بخاری تنها نور خانه. پاکسیما بخش‌های از قصه‌اش رو در برنامه امروز برای اونهایی که علاقه به شنیدن قصه های اون داشتن داره میگه و داره روایت میکنه. قرار گرفتن یک داستان از ایران و حالا اون داستان من باشه در این مجموعه به نظرم یک اتفاق خوب هست که شاید این راه رو باز میکنه برای اینکه جهان ادبیات ایران رو با تمام سانسورها و فشارهایی که روی نویسنده های ایرانی هست بیشتر بشناسه. این داستان راست رو بخواین تجربه شخصی نیست، بلکه شاید بتونیم بگیم که یک تجربه‌ای هستش که تجربه زیستیه و شاید برگرفته از اون سنت شکنی هایی که زنای ایرانی از سالها قبل شروع کردن و ما اون راه رو تا الان شاهدش هستیم. نحوهی که اون جمله ها رو یکی یکی چیده بود جذاب بود. من هیچ وقت با همچین چیزی مواجه نشده بودم. همچنین داستان رو دوست داشتم چون هیچ وقت نمیذاره بفهمی آیا چیزی که داره اتفاق میفته واقعیه یا تو ذهنشه و این تنش دائمی بین این دوتا، اینکه آیا داره این رو زندگی میکنه یا داره فکر میکنه، به نظرم در داستان فوق العاده خوب کار کرده بود. رونمایی از کتاب قصه های کوتاه بین‌المللی توسط انتشارات پنگوئن اینجا در واشنگتن دی سی و قصه 48 پله از پاکسیما مجوزی، روزنامه‌نگار و نویسنده ایرانی که در این قصه ها بود. اردوان روزبه، واشنگتن دی سی. خب قبل از پایان برنامه فرصت کوتاهی داریم تا تصاویر زنده رصد کشتی‌های باری و نفتکش‌ها رو در تنگه هرمز ببینیم. همونطور که می‌بینید هنوز خود تنگه هرمز کم و بیش خلوت هست. با این حال در چند ساعت گذشته وزیر خارجه جمهوری اسلامی عباس عراقچی گفته که حالا این تنگه به روی همه کشتی‌های جهان باز است. آمریکا هم گفته که همینطور هست به جز محاصره بنادر ایران. در دقایق گذشته وال استریت ژورنال به نقل از مقامات ارشد دولت ترامپ گفته که قرار مذاکرات بعدی احتمالاً روز دوشنبه در پاکستان صورت بگیره. ممنونم از همراهیتون. برنامه رو کمی دیرتر میتونید دوباره در یوتیوب ایران اینترنشنال ببینید.